جانان، من خیلی خوب یادمه که از اول نگران رابطه تو با اسکندر بودم و تنها دلیلش این بود که اون هیچ کاری نداره و تو همیشه از اون زیاد گفتی، از اخلاق خوبش، از عادات خیلی خوبش برام گفتی. ببین عزیزم، تو زندگی از این مشکلات کوچیک پیش میاد. ببین دوباره میتونی یه شانس دیگه بهش بدی. برادر، اگه یه چیز کوچیک بود این رابطه رو تموم نمی کردم. خودم میدونم اگه چیز کوچیکی بود اصلا واکنش نشون نمیدادی. اما میشه دلیل اصلی رو بدونم؟ چون بالاخره اون آدم خیلی خوبیه. برادر، قبول دارم که اسکندر هم آدم خوبیه هم دوست خوبیه،